خداوند متعال وقتی که بشر را آفرید، چون در قبل از بشر در زمین خلایق دیگر موجود بود و خداوند متعال از به زبان امیرالمؤمنین علیه السلام این مطلب را بیان کردن. خلایق دیگر بودن، از جمله خلقی به نام نسناس بودن که شبیه انسان بودن و اینها خیلی گناه میکردن، شراب میخوردن، کارهای بد انجام میدادن و ملائکه وقتی که این فعل بد اونها را دیده بود، فلا ملائکه گفته بود اتجعل فیها ما یفسد فیها و یسفک الدماء، اینها کسانی هستند که برن گناه بکنن. اما شما این را که میگید که انسان آمدن انسان با گناه بر روی زمین بوده، این دروغه، این خطا هست و این عقیده ما مسلمان ها و عقیده شیعیان نیست. حضرت آدم علیه السلام معصوم هستند، عصمت دارن و هیچ گناهی نکردن و اون خوردن از شجره منهیه اون هم به ترک اولا بوده. که حالا ترک اولا چیست؟ اون مسئله جای خودش را دارد و بیان خودش را دارد. این بوده که این در اون زمانی که حضرت آدم علیه السلام در آسمان زندگی میکرد برایش واجب و حرامی نبود، واجب و حرامی نبود و این امر خداوند متعال این بود بهتر است به این درخت نزدیک نشوی، نه اینکه اگر انجام دادی بله این گناه کردی یا مکروهی را حتی انجام دادی اجازه خواستی، بله به خاطر ترک اولا توبه اجازه بفرمایید جانم، اجازه بفرمایید، حرف من تمام نشده. وقتی که این ترک اولا رو انجام داد، یک کاری که بهتر بود رو انجام ندهد، نه این که یک کاری رو انجام بدهد هلاکت داره. توبه فقط در برابر گناه نیست، توبه معنایش بازگشت به سوی خدا هست که آدم تو معصومی، آدم تو خلیفه منی. از توقع این است که حتی ترک اولا نکنی و تو ترک اولا را مرتکب شدی، لذا بیا از این ترک اولا به سوی پروردگار عالم توبه بکن، بازگرد. این بازگشت حضرت آدم علیه السلام و این که خداوند متعال حضرت آدم علیه السلام را هم از بهشت بیرون کرد، اون بهشت دنیا بود، اون یک جایی بوده ما نمیدانیم کجا هست. شیطان هم که اونجا آمده، اون بهشت برین، اون بهشتی که در آخرت مؤمنین اونجا میرن، این بهشت نیست. ملک خدا عظیمه، کشور خدا عظیمه، اقالیم وجود خیلی زیاده در عالم. امروز هم فیزیک امروز هم همین را میگه که حتی امکان داره که یک عالم نه، عالم‌های خیلی زیاد، جهان‌های خیلی زیاد همین الان در کنار ما موجود باشه در یک بعد دیگر که ما او را نمیبینیم. و امام زین العابدین علیه السلام در خطاب به اون رجل منجم چی گفت؟ گفت تو به کسی نگاه میکنی که همین حالا بدون اینکه از جای خود بلند بشد در 4000 عالم گشته و برگشته. خب برادر بزرگوار من، اینه که ملک خدا عظیمه، کشور خدا عظیمه، جهانها عظیمه. یک جای هست غیر از اون بهشت متقین که در آخرت مردم میروند، در اونجا شیطان ممنوع نبوده. در آسمان ها جایی بوده که شیطان از اونجا ممنوع نبوده و آمده با آدم علی نبینا و آله و علیه السلام صحبت کرده. این از این و آمدن آدم با گناه توأم نبوده بر روی زمین.